سلام دوستان، امیدوارم که خوب و عالی باشید. اکثر مسافرایی که از پرواز میترسن، از توربولانس یا به اصطلاح عموم چاله‌های هوایی یا تکون خوردن هواپیما در حین پرواز وحشت دارن. حالا این توربولانس یا تکون خوردن هواپیما چه دلیلی داره؟ چه نوعهایی داره؟ خلبان‌ها در مواجهه با اون چیکار میکنن و شما باید در مورد اون چیکار کنید؟ چاله هوایی یک اصطلاح عمومیه که در زبان هوانوردی به اون توربولانس گفته میشه. جریان توربولانس جریانی است ناپایدار، بی‌قاعده، دارای نوسانات هم در بعد زمان و هم در بعد مکان. بیاین تصور بکنین که شما دارین با ماشین شخصی خودتون از یه جاده کاملا صاف عبور میکنین. حالا اگر ناگهان ماشین شما از روی یه چاله و دستانداز عبور بکنه، چه اتفاقی میفته؟ مسلماً ماشین شما که به همون سرعت داره ادامه میده دچار تکونهای خیلی زیاد میشه و ماشینتون شروع به لرزیدن میکنه. تقریباً این اتفاق برای هواپیما هم میفته. یا میتونیم یه مثال دیگه بزنیم. یه رودخونه آب رو در نظر بگیرید که داره از یه بستر کاملا صاف عبور میکنه. اگر همین رودخونه از یه بستر پر از سنگ و پر از پستی و بلندی عبور بکنه، دچار تلاطم و تغییرات ناگهانی آب میشه. این مثال رو میتونین برای هواپیما هم در نظر بگیرید. اگر هواپیما که داره توی مسیر آروم از هوا عبور میکنه از یک مسیر پرتلاطم عبور بکنه، دچار تکونهای خیلی زیادی میشه. حالا چه چیزی باعث ایجاد توربولانس میشه؟ برای مثال چند تا رو به شما میگم. وارونگی هوا خصوصا در فصل زمستان، عبور جبهه‌های هوایی، تغییر شدید سمت و سرعت باد، یک سری ابرهایی که باعث ایجاد توربولانس میشن که گاهن طوفان رو هم به وجود میارن و بارش‌هایی با مدت کوتاه و شدید دارن. کوه‌ها و ساختمان‌های بلند اطراف فرودگاه، جریان هوای متلاطم شده به وسیله هواپیماهای دیگه، تابش خورشید به سطوح مختلف زمین با جذب گرمای متفاوت، هر هوایی که جهت بالا رونده و پایین رونده و متلاطم داره. خلبان‌ها چطور با توربولانس مقابله می‌کنن؟ خلبان‌ها قبل از پرواز گزارش‌ها و نقشه‌های هواشناسی مربوط به توربولانس رو به دقت بررسی و چک می‌کنن و نقاط و مناطقی که دارای توربولانس هستن رو شناسایی می‌کنن و در صورت لزوم مسیر پروازی رو تغییر میدن و از اونها دوری میکنن. در حین پرواز از گزارش خلبان‌های دیگه استفاده میکنند و همچنین از بده ریدار هواپیما استفاده میکنند. بده ریدار هواپیما یک رادار هواشناسی داخلی هواپیماست که با اون ما میتونیم مناطق مختلفی که دارای توربولانس هستن رو شناسایی کنیم. بیاین تصور کنیم که هواپیما به صورت ناگهانی در شرایطی قرار میگیره که با توربولانس مواجه میشه، چون نوعی از توربولانس هست که با بده ریدار قابل شناسایی نیست و اگر قبل از ما هم هواپیمایی در اون مسیر قرار نداشته و گزارشی نبوده، ما از وجود اون توربولانس اطلاعی نداشتیم. بیایم ببینیم که هواپیما در مقابله با این نوع توربولانس چه اتفاقی براش میفته و خلبان‌ها در این جور مواقع چی کار میکنن. وقتی که هواپیما در این نوع توربولانس ها قرار میگیره، اولین کاری که ما به عنوان خلبان انجام میدیم این هست که علامت مخصوص بستن کمربندهای ایمنی رو روشن میکنیم. بعد از اون سرعت هواپیما رو کم میکنیم و اون رو به سرعتی که توسط کارخونه سازنده برای عبور از توربولانس پیشنهاد شده نزدیک میکنیم. با توجه به اینکه دلیل وجود اومدن اون توربولانس چیه و نوعش چطور هست و چه مناطقی رو در بر گرفته، ممکنه ارتفاع هواپیما رو کم یا زیاد بکنیم و یا اینکه جهت هواپیما رو عوض بکنیم. با همه اینها گاهی ما مجبور میشیم از مناطقی عبور بکنیم که دارای توربولانس هستند. در این جور مواقع ما این مسئله رو به کابین کرو یا مهمانداران اطلاع میدیم. اونها برای شما انانس مربوط به توربولانس رو میخونن، مطمئن میشن که کمربندهای ایمنی شما بسته هست و اینکه هیچ شیئی به صورت آزاد و رها وجود نداره که در هنگام عبور هواپیما از منطقه توربولانس
باعث ایجاد خطر بشه. برای کسایی که از توربولانس میترسن جا داره این نکته رو بگم که در واقع توربولانس رایج‌ترین پدیده جوی هست که خلبان‌ها در پرواز با اون مواجه میشن و این مسئله ایمنی پروازتون رو زیر سوال نمیبره. در واقع اینکه شما توی پروازی باشید که با توربولانس مواجه بشید خیلی خیلی رایج‌تر از این هست که توی پروازی باشید که در کل مدت پروازیتون هیچ توربولانسی رو مشاهده نکنید. میتونید یه تمرین رو هم انجام بدین، اینکه دفعه بعدی که توی ماشین نشستین چشماتون رو ببندین و به تک تک تکون‌هایی که ماشین میخوره وقتی که از یه دستانداز عبور میکنه یا از یه چاله میگذره دقت کنید. میبینید که این مسئله به مراتب بیشتر از پروازتون توی یه هواپیمای مسافربری هست. و در آخر جا داره که بگم هر زمانی که روی صندلی پرواز خودتون نشستین کمربندهای ایمنی خودتون رو بسته نگه دارید. و همینطور امیدوارم این اطلاعات باعث شده باشه که بتونید به ترستون در مقابله با توربولانس غلبه بکنید و نگرانی کمتری داشته باشید. چون که دفعه بعدی که توی این شرایط قرار بگیرین میدونید که چه اتفاقی داره میفته و شما باید چی کار کنید.